سلام به همگی، من سارا هستم با یک لایو دیگه امروز در خدمتتونم با یک مهمان عزیز و یک همکار نازنین از انگلیس، روژان عزیز. من منتظر ایشون هستم که این لایو رو شروع بکنیم. روژان جان، اگر که هر زمانی اومدین لطفاً ریکوست بدین و با هم این لایو رو شروع بکنیم امروز. امیدوارم خوب باشید. Happy Women's Day to all the beautiful, brave women around the world. روز زن رو به همه تبریک میگم. متشکرم، خدا رو شکر به خاطر اینکه یک همچو روز بزرگی رو توی تقویم جهانی به اصطلاح گذاشتم. ما خیلی ممنونیم، متشکریم. این نشونه قدردانی از همه زنان عزیز در سر تا سر دنیاست. من اینجا منتظر میمونم برای روژان عزیزم. لایو امروزمونم دوباره به طور حتم درباره بیزنسمون میخوایم صحبت کنیم و دوباره برای من که خیلی اهمیت داره این قضیه، این که چرا ماها اصلا این بیزینس رو شروع کردیم، چرا اینجا هستیم، و دوست دارم که به طور حتم برگردم سر این موضوع. سلام لیلا جان، خوش اومدی. امروز ما یک لایو داریم با یکی از همکارای عزیزم روژان جان از انگلیس. من منتظرش هستم که اینجا ریکوست بده. مرسی لیلا جان، قربونت برم. همچنین برای شما روز زن مبارک باشه. من منتظر روژان عزیزم هستم. همینطور که میدونید ما قربونت دارم، مرسی لیلا جان. آره من تو کانادا هستم و روژانم توی انگلیس. این چند ساعت تفاوت به اصطلاح اختلاف ساعتی که داریم بعضی وقتا یه مقداری این ور اون ور میشه. طبق قرار امروزمون ساعت 10 به وقت 10 صبح به وقت تورنتو قراره که ما با همدیگه یه لایو داشته باشیم و این لایومونم خب به طور حتم موضوع اصلی ما برمیگرده به همین سابجکت که داریم دائم در راجبش صحبت میکنیم، آنلاین دیجیتال مارکتینگ بیزینس. و دوست داریم که دائم باشیم توی پلتفرم های مختلف و اطلاع رسانی بکنیم. به روژان عزیز من اومدن، اجازه بدین. روژان جان من اکسپت کردم عزیزم. سلام. سلام روژان جان، خوبی؟ من آره عزیزم، من میبینید منو؟ بله. نمیدونم تکنولوژی، نمیدونم من، بذارید اجازه بدین. حالا سلام روژان جان. سلام. روزت مبارک. روزت مبارک عزیزم. مرسی، قربونتم، مرسی که اینجا هستی. من انقدر خوشحال بودم امروز، گفتم که ببینید من با روژان جان اولین باره که لایو دارم و ببینید چه روز خوبی هم واقعا. مرسی، خیلی لطف داریم، ممنون، منم خیلی خوشحالم. خواهش میکنم، قربونه دارم. روژان جان، ما مطمئنم شما هم یکی از این همه ماها دائم توی پلتفرم های مختلف راجع به این به اصطلاح این بیزینسمون صحبت میکنیم، همه جا هستیم دیگه. و میدونم که دائم خب بحث اصلی ما، البته سابجکت اصلی ما همیشه خب میریم راجع به وایامون صحبت میکنیم،
چون که همه ما به دلایل مختلف توی این بیزینس هستیم و راجع به اصطلاح جزئیات این بیزینس، ولی برای من خیلی خیلی نمیدونم، برای من این وایا خیلی اهمیت داره، برای اینکه به خصوص برای خود من یه قسمت مثبتش اینه که هر وقتی خب به هر حال بیزینسه، یه وقتی داون میشم یه وقتی این ور اون ور میشه دیگه، درسته بله بیزینس همیشه که، بعد برای من خیلی به اصطلاح قسمت مثبتش اینه که هر وقتی برمیگردم به این وایم دوباره فکر میکنم، به اصطلاح یه تمرکز میکنم، یه بریکی میدم به خودم، یعنی واقعا اونقدر به من انرژی میده، دوباره باعث میشه که برگردم و به اصطلاح با انرژی بیشتری به این کارم اهمیت بدم، وقت بذارم روش و بله به اصطلاح ادامه بدم. برای همینه که میگم اخیرا به خصوص با هر کدوم از اون شما عزیزان، با همکارای عزیزم که لایو میذارم، هی دوست دارم به این مسئله دوباره برگردیم و صحبت کنیم. حالا روژن جان، شما هر جوری که راحتین، هر جوری که شما، این دیگه مال شما، این پلتفرم رو شروع کنید راجع به وایتون و هر چی که دوست دارید صحبت بکنیم. بفرمایید مرسی عزیزم. سارا جون. اول سلام به همه عزیزان که میبینن ما رو، خیلی ممنونم سارا جون، چقدر لایو خوبی. من هر چقدر از دلیل ورودم به این بیزنس بگم واقعا کم گفتم، و همونطور که شما گفتین دلیل ورودمون هستش که کمک میکنه، انرژی میده همون که گفتین، و روز به روز آدم مشتاقتر میشه که فعالیتش رو بیشتر کنه، و وقتی که نتیجه میبینه خب خیلی براش قشنگتر میشه و میبینه که سیستم داره براش کار میکنه. دلیل اینکه من وارد این بیزنس شدم، خب من از 18 سالگی مهاجرت کردم، از ایران به لندن مهاجرت کردم دیگه، یعنی بیشتر زندگیم اینجا بودم، و خب اینجا برای اینکه خرج زندگیمو در بیارم باید کار میکردم، و یعنی 26 سال من کار کارمندی به قول خودمون کردم، و نمیگم کار کارمندی بعد، اصلا نمیخوام بیارم پایین کار کارمندی، اما بعد از 44 سال زندگی به این نتیجه رسیدم که اون چیزی نیستش که من تا آخر عمرم بخوام، یا حالا تا همون 67 70 سالگی، الان سن بازنشستگی تو انگلیس شده 70 سالگی، اون من نمیتونم، آره توی شخصیت من نیست که بخوام برای کس دیگه کار کنم تا اون موقع. و دلیلش هم سارا جون یه خورده عدو سبب خیر شد برای من. من یه مدیری داشتم سر کار که خیلی اذیتم میکرد، و این آزار و اذیتش مدت ها بود که من باهاش دست و پنجه نرم میکردم، حالا با هر سیاستی که بلد بودم سعی میکردم نرمش کنم، سعی میکردم باش حرف بزنم، اما میدم به هیچ صراطی مستقیم نبود. به هر حال دلیل اصلیم شاید بگم که اذیت و آزار این خانم بود که منو یه جوری دیگه میگن کورنر کرده بود، واقعا دیگه خسته شده بودم و تصمیم گرفتم از اون کار بیام بیرون، و خب یه مدتی هم کار نمیکردم، خیلی خوشحال و راضی، کسی نبود بهم قور بزنه، و با این کار آنلاین بزنس حقیقتا به صورت اتفاقی آشنا شدم. دوست داشتم که یک بزنسی داشته باشم، اما نمیدونستم که چه شکلیه، هیچ ایده ای ازش نداشتم، اما میدونستم که دوست دارم خودم صاحب کار خودم باشم، دوست داشتم کمک همسرم باشم که بتونیم مورگیج و وام خونمون رو سریعتر پرداخت کنیم. خب هر کسی بالاخره تو سرش رویاهایی داره، منم مثل بقیه. خدا رو شکر میدونی زندگی خوبی داشتم، زندگی خوبی دارم، اما میدونستم میتونم بهترشم بکنم. بنابراین واقعا اگر بخوام بگم اولین دلیلم برای ورود به این بیزنس چی بود، درآمدزاییش بود. یعنی پتانسیل درآمدزایی که تو این بیزنس هست شاید خیلی خاصه و کمتر میبینی تو بیزنس های دیگه، به خاطر همینم هست که بیزنس مدل ما ثبت شده. و چیز دیگه ای که برای من خیلی ارزش داشت این انعطاف‌پذیری زمان و مکانه. شما هر جایی که هستی، شب، روز، نصف شب، سفر هستی، خواب هستی، سیستم هوشمند پشت این بیزنس داره برات کار میکنه و درآمدزایی داری، و باز این برای من خیلی جذاب بود و خیلی جذبم کرد دیگه. آره خیلی دلایل زیاده، دوست دارم یه خودم شما بگی سارا جون. حتما
من حسن روژان جان، من دارم دونه به دونه از اولی که شروع کردی انگار که مثلا داری یک جورایی تقریبا 90% داری راجع به سارا صحبت میکنی نه راجع به روژان. چه برای اینکه آره روژان جان، خب منم 25 سال پیش مهاجرت کردم به کانادا. سختم بود از همون اول به خاطر اینکه خب ما همه میام، حالا شما جوانتر بودی ولی خب من توی یه مقطعی بودم که به اصطلاح یه جابی داشتم و اینا، ولی متاسفانه نتونستم ادامه بدم. البته نمیگم متاسفانه، حالا بعد رفتم برها، چون همیشه خانه یه زندگی خیلی خوبی بودم و اینا، میدونستم که یه زندگی خوبیه، شغل خوب میخواد، یه شغل خوبم، یه تحصیلات خوب میخواد. خلاصه واقعا برام خیلی سخت بود، به زبان انگلیسی اونقدر نمیدونستم، خیلی بیسیک بودم. رفتم برای دانشکده پزشکی ثبت نام کردم، خیلی خیلی سختم بود ولی فارغ التحصیل شدم و بیشتر از 20 حدود میتونم بگم 21 سال فول تایم توی دنتال آفیس کار کردم. خیلی خیلی خوشحال، خیلی از اینکه به هر حال یه جاب پروفشنال رو میدونم، از دنیای دندون پزشکی خیلی اطلاعات دارم. خب همیشه خوشحال، ولی واقعا یه برگشتی مثلا بیشتر از 1 سال پیش قبل اینکه وارد این بیزنس بشم، یه برگشتی زدم مثلا به گذشتم، یه نگاه کردم به موقعیتی که الان داشتم، مثلا اون موقع داشتم نگاه کردم دیدم که واقعیت اینه و واقعیت بعض وقتا اونقدرم خوشایند نیست. اینکه کار کردن توی دندون پزشکی واقعا لازمه داشتن یه قوای جسمی 100% اوکی هست، یعنی فقط شما اینو نیاز دارید. و واقعا فکر کردم که این کار اصلا شدنی نیست، الان اوکی هستم، الان همه چی در واقع الان بهترین موقع است که من یه تصمیمی بگیرم، یه کاری. ولی به خاطر اینکه من یه آدمی هستم که خیلی پر از انرژی، هنوز یه عالمه به اصطلاح میخوام کار بکنم و اینا، ولی چه نمیخواستم اونو ادامه بدم. بعد میگم این کارهای آنلاین تو ذهن من بود، به خصوص که خیلی ها میگن همینطوری اتفاقی بود، ولی خب کار آنلاین همیشه دیگه خسته شده بودم، وایم این بود به صلاح به واقعیت قضیه، قوای جسمانی میخواست کار من که این تا درسته. ابد نیست. چیز دلیل دیگه وای من این بود که خب خیلی دلم میخواست از خونه کار بکنم، کار آنلاین چه بهتر از این، ولی واقعا هیچ به قول شما هیچ نمی تجربه نداشتم. و اینکه همیشه فکر میکردم تخصص خودشو میخواد، چه میدونم همون تحصیلات خودشو میخواست، همیشه فکر میکردم آه خب کار من نیست. بعد یه چیز دیگه، یه دلیل دیگه اینه که همینطور که شما گفتین، شما سالیان سال برای کسی کار کردیم، منم باعث و بانی واقعا کمک کردم به خیلی از دندون پزشکا که از صفر در واقع بیزینس خودشون رو راه اندازی کردم. واقعا من بهشون کمک کردم، از صفر رسیدن به صد. ولی خب و یه مروری اگه واقع بینانه من نگاه بازم نگاه میکردم، خب اونا کجا بودم، من کجا بودم. من در هر صورت یه درسته که یه بسیار درآمد خوبی داشتم و رسیده بودم بعد از 20 و 21 سال به یک درآمد ثابتی، ولی خب این اونقدری تغییر نمیکرد هر سال. طبق میگم وزارت کار کانادا، مثلا شاید 1% یا 2% به حقوق من اضافه می شد و واقعا خجالت می کشم اگه بگم چقدر بود. و میفهمم. همین واقعا فکر کردم که خب با این همه انرژی که دارم، با این همه افکار مثبتی که دارم و میتونم به اصطلاح بلدم، میتونم کار بکنم، چرا واقعا دیگه بشم بیشتر از این. دیگه نمیخواستم پله باشم به قول ما، به پله موفقیتی باشم برای دیگران و کاملا. همه اینا. و بنزمام خب به هر حال یه سفر اگر من میخواستم برم، بایستی مدت ها قبلی نوتیس میدادم، بعد حالا این قبول اوکی میشد. یا کنندم دقیقا بعدم زمانی هم که من میرفتم سفر،
عملا من پولی به من نمیدادم، باز هم اون بر حال هم هزینه سفرم بود، هم این بود که پول اون مدت نمیدادم. دیگه دقیقا پولی نداشت، در نمی آوردم، درآمدی نداشتم. و خب همه اینا آدم میگم با این توی بهترین موقعیت به صلاح کاریم و اینا، من یه همچون تصمیمی گرفتم و خیلی خوشحالم. چرا روژان جان، وقتی که من این تصمیم گرفتم باور نمی کنید، میگن زمین و زمان بر علیه من بود. نمی آوردن، هر کسی که شنید، همسایا، دوستان، تو فامیل، سارا، همه تلاش میکنن که برسن به این جایگاه. تو الان دقیقا توی مسیر هستی و داری یه برگشت و یه دقیقا داری یه مسیر مخالف، ولی تنها کسی که واقعا من هم خودم مصمم بودم، اصلا امکان نداشت، تصمیم گرفته بودم، میدونستم باید این کار رو شروع بکنم و خوشبختانه همسرم خیلی خیلی کنارم بود، حمایت کرد. ولی واقعا میگم اگر حمایت هم نمی کرد، من تصمیم خودم گرفته بودم. دقیقا میگم، البته البته میگم، من به اصطلاح شاید بگم دو تا یا سه تا وای خیلی محکم داشتم که شروع کردم، ولی بعدن که خب شروع کردم دیدم او من میتونم مثلا این وایم میتونستم بهش اضافه بکنم، این وایم، یعنی این لیست آدم هی میره بالاتر و بزرگتر و بزرگتر میشه. در صورت من یه چیز دیگه بگم تموم کنم و میدم دست شما روژان جان، من واقعا خوشحالم. بعد میگم به همه، توی تمام ویدیوهایی که به صلاح شخصی تهیه میکنم، لایوهایی که میرم، به هر حال ما اینجا هستیم که اطلاع رسانی بکنیم به بقیه، و این تجربه خوبی که توی زندگی به دست آوردیم میخوام با بقیه شیر بکنیم. ولی برای من ببینید، با اینکه میگم برای من اتفاقی نبود، این کار آنلاین تو ذهنم بود، ولی اون شروعش زمانی که مثلا این واقعا آسون نبود، برای همین میگم که اولین قدم میتونه بزرگترین و مهمترین قدم باشه و مشکلترین قدم. قدم اول رو بردارید، به خصوص که این کاری که ما داریم میکنیم به شما این چانس اینو میده که واقعا با این دوره ترایال 30 روزه شما فرصت لازم دارید که کاملا بررسی بکنید که واقعا مناسب شما هست یا نه، فقط ترای بکنید. و روژان جان، شما اگر که چیزی دارید اضافه بکنید، و در خاتمه شما لطفا برای کسایی که دارن این لایو رو نگاه میکنن بگید که مراحل ورود به این بیزینس ما چی هست عزیزم. حتما سارا جان، حتما. واقعا من میگم همیشه واسه کسانی مناسب این بیزنس که مثل ما عقیده دارن که میتونن کیفیت زندگیشون رو بهتر کنن و ترس ندارن از تغییر. خیلی از ما افراد از تغییر زیاد لذت نمیبریم و به خاطر اینکه نمیدونیم بعدا نتیجهش چی میشه، ممکنه که یه مقدار هزیتنت باشیم، یه مقدار نخواهیم اون تغییر رو. همون که شما گفتیم واقعا موافقم، قدم اولو برداشتن خیلی مهمه که بفهمیم که آیا واقعا این بیزنس مناسب ما هست یا نه. برای ورود به این بیزنس هم اسم و ایمیلتون رو برای من یا سارا جون بفرستین، یا برین تو وبسایت اون مستقیم خودتون ثبت نام کنین. سیستم اتومات ما برای شما به ایمیل های میفرسته که اون ایمیل ها شامل لینک به وبینارهای هفتگی ما هست. اون وبینارها دو بار در هفته برگزار میشه و شما نباید حتما لایو اونجا حضور داشته باشین، چون زمانش برای همه مناسب نیست. من خودم ضبط شده شو دیدم. کسایی که کانادا هستن شاید یه مقدار راحت تر بتونن ببینن، اما به هر حال اون وبینار رو حتما ببینین. برای فارسی زبان ها ما وبینار فارسی هم داریم، اگه کسی مایل باشه میتونیم اونم براشون در اختیارشون بذاریم. و وبینار یه جنرال اطلاعات عمومی میده و راجع به کارآفرینایی میان صحبت میکنن که تجربهشون رو در اختیار ما میذارن و اینکه چطور زندگیشون عوض شده با این بیزنس. خیلی جالبه. مرحله دوم هم که دوره آزمایشی 30 روزه‌مونه که با پرداخت 149 دلار آمریکا میتونین بیزنس مدل ما دسترسی پیدا کنین، شرکت مادر، محصولاتش،
نحوه سرمایه دقیقا. گذاری، نحوه درآمدزایی و واقعا همه و همه رو تو اون 2 ساعت ویدیوهای کوتاه کوتاه همه رو متوجه میشین. اون موقع است که میتونین تصمیم درست بگیرین. اگر مایل بودین با سرمایه گذاری کم وارد میشین، اگر که نه تا 30 روز 149 دلارتون قابل برگشته. دقیقا. مرسی مرسی عزیزم، عزیزم کامل، عالی عالی عالی، قربونتم. مزاحمتون. مرسی روژان جان، بازم روزت مبارک روز و شما. مرسی که تو این لایو با من همراه بودین. امیدوارم مرسی اگر که عزیزم، شما دیگه چیزی برای گفتن ندارید ما خیلی میتونیم ممنون، خداحافظی کنیم. خواهش خیلی میکنم، هم ممنون. قربونت برم، مرسی از خواهش همه که با میکنم. ما همراه بودن. دقیقا، به خدا میسپارم روژان جان و خدا همینطور که نگهدار. بله، مرسی از کسایی که ما رو همراهی کردن تا یک لایو دیگه و ویدیوی دیگه. انشاءالله به وقت خدا شما میسپارم، بخیر. قربونتم، خدا حافظ. خدا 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 حافظ.